سلام بچه‌ها، من نرگس اصلی هستم، مدرس زبان انگلیسی. امروز با بخش 4 کتاب درس 6 کتاب استارتر اسپیک در خدمتتون هستم. بچه‌ها لطفا قبل اینکه ویدیو رو شروع کنم لایک و کامنت فراموشتون نشه. امروز بخش 4 هست. As I mentioned before, because of copyrights YouTube copyright issue, I can't play the DVD part because it will be omitted by YouTube. Then I put the link of the video in the caption and you can search it on the internet, and if you have a book, you have the DVD and you can see this part on your own. بچه به خاطر حق کپی رایت یوتیوب نمیذاره که من این ویدیوهای BBC رو بذارم. بنابراین اگه دیویدی کتاب استارتر اسپیک رو خب حتما وقتی کتاب رو تهیه کردین یه دیویدی هم گرفتید، میتونین اونو بذارین و خب با من بیاین جلو و بتونین با هم تمرین رو حل کنیم، چون من همه این دیویدی ها رو دیدم. بعد یا میتونین که همین کپشن رو سرچ کنین rush hour speak out for یا اسپیک اوت استارتر، همین رو سرچ کنین. اولین لینکی که تو یوتیوب براتون میاد یه ویدیو 2 دقیقه و 30 ثانیه و ایناست که راجع به هند هستش که میتونین ببینین. بریم سراغ درسمون. rush hour. DVD preview. What do you know about India? Write the correct answer A to H next to each sentence 1 to 7. Number 1. These are both Indian food. It is a big city, but not the capital. It is the capital. She is famous for her work in India. این که تابلو مادر ترزاست. He is famous Indian. It is a famous river. It is a beautiful building. خب ما اینا رو باید با A to H مچ کنیم. These are both Indian food. خب both گفته 2 تا رو باید بگیم. یک دال. Number 2 is none. Both of Indian food هستن. این البته تو دیویدی گفته نمیشه ها. اینو قبل دیویدی پیرویه. It's a big city but not the capital. کپیتال ایندیا کجاست؟ مامباییه. ولی بیگ سیتی کپیتال ایندیا کجاست بچه‌ها؟ آره دیگه مامباییه. بیگ سیتیش میشه دی. نه کپیتالش دلهیه، ببخشید. بیگ سیتیش میشه مامبای. It is the capital. Delhi. She's famous for her work in India. As I mentioned before, it's Mother Teresa. این خوبه بچه برای آگاهی خودتونم این اسما رو اگه سرچ کنین، مثلا مادر ترسا کی بوده، مهاتما گاندی کی بوده، اینا رو سرچ کنین بد نیست. He is famous Indian. همین مهاتما گاندی. It's a famous river. میشه the Ganges. It is the beautiful building. The Taj Mahal. All of us know about Taj Mahal. Okay, let's read this part. Read the program information and look at the photos. How do people go to work and school in India? Vision of India. Rush hour. Rush hour بچه یعنی ساعتهای شلوغ، ساعتهایی که ترافیک، مثلا راش آور تهران اصولا بین 5 تا 7 که مردم از سر کارشون میاد. خب each program in BBC Vision of India shows a different side of the country of 1 billion people. میگه این هر پروگرامی که از BBC ویژن توی ایندیا هست قسمت های مختلفی از این کانتری رو نشون میده که 1 بیلیون 1 میلیارد جمعیت داره. This program looks at how millions of working Indians travel to work school every day. این برنامه داره به شما نشون میده که چجوری مردم تراول میکنن، میرن به سر کارشون یا اسکولشون هر روز. چه وسیله نقلیه‌ای هست؟ بچه اسم اینو میبینین این وسیله؟ این اسمش تاک تاکسه. تاک تاکس خیلی هم نویزیه.
اینم گفتم ببینید. watch the DVD and check your ideas in exercise 1B. حتما الان ویدیو رو پاوز کنین چون من ویدیو رو نمیتونم پخش کنم. ویدیوم کلا حذف میشه. حتما الان ویدیو من رو پاوز کنین. دیویدی رو همین الان سرچ کنین rush hour speak out lesson 6 استارتر بشینین ببینین بعد بیاین این قسمت رو حل کنین. خب میریم ادامه این قسمت. Complete the sentences with the adjectives in the box. همه این چیزایی که توی این باکس نوشته adjective ها هستن. adjective ها یعنی صفت ها چیکار میکنن؟ میان اسم ها رو توصیف میکنن. مثلا گل قرمز. گل اینجا اسم دیگه. قرمز صفتشه که داره گل رو توصیف میکنه. جمعیت شهر شلوغ. شهر اسم شلوغ داره اون شهر رو توصیف میکنه. مثل شهر خلوت. خلوت داره شهر رو توصیف میکنه. پس ادجکتیو ها میان ناون ها رو توضیح میدن و ادورب ها میان فعل ها رو توضیح میدن. توضیح راجع به فعل ها هستن. حالا که ما بحثمون ادجکتیوه بیا اینجا ببینیم. popular یعنی معروف مشهور. crowded یعنی شلوغ پرجمعه شلوغ. slow آروم. dangerous یعنی اینکه خطرناک. noisy پر سر و صدا. expensive گرون. طبق اون دیویدی که دیدیم باید حل کنیم. a lot of people like it. It's popular. خیلی از مردم اونو دوست دارن و اون معروفه. It isn't quiet. It is میگه ساکت نیست. اون پس چیه؟ نویزیه. وقتی ساکت نباشه طبیعتا نویزیه دیگه. لازمه که بنویسم یا نه؟ من تنها دلیلی که نمی‌نویسم بچه به خاطر اینکه لودینگ ویدیوها زیاد میشه برای شما. حالا اینو می‌نویسیم. خب بعدی It costs a lot. اون خیلی میارزه. پس اون چیه؟ اون اکسپنسیوه. وقتی یه چیز خیلی میارزه اکسپنسیو اون اکسپنسیو میشه. It isn't safe. اون امنیت نداره. امن نیست. پس میشه dangerous. خطرناکه. به املای dangerous هم دقت کنید. It has a lot of people. It is crowded. گفتم crowded معنی شلوغ میده. معنی پر جمعیت میده. crowded. And it isn't fast. اون سریع نمیره. It is slow. پس اون آرومه. یه تمرین بعدی. Watch the DVD again and underline the adjective you hear from each type of transport. خب دیویدی اگه ببینین اولش از قطار شروع میکنه. ترین رو میگه crowded, popular, noisy. خب اون بچه‌ای که داره صحبت میکنه میگه ترین crowded هست و من دوست دارم سینریا رو خیلی جا و پلیسز ها رو از پنجره قطار ببینم. پس راجع به trains میگه crowded. bikes که هم دوچرخه میشه. dangerous, fast, slow. ادجکتیوی که من راجع به بایکس یادمه dangerous و fast هستش ولی آره دقیقا dangerous و fast هستش. بچه برای trains popular هم هست. popular هم میگه بهترین روشه. مشهورترین روش که توی هند برش جابجا میشن که از قبل بوده یه 100 years ago بوده چیز بود train بود. bikes هم dangerous میشه هم fast میشه. motorbikes fast, noisy, dangerous. Again میتونه fast and dangerous بشه. bikes بچه نه slow میشه. motorbikes fast و dangerous میشه. tuk-tuks popular, fast, noisy. noisy چه که مطمئنم هست. پاپیولاره. گفتش که خیلی پر سر و صداست و خیلی پاپیولاره. آره. تاکسیز فست ولی اکسپنسیو بود. خیلی سریعتر از همشون میره و ولی اکسپنسیو. پس اولیشو بهتون
اولی شد crowded popular، باکس شد slow dangerous، motor bikes fast dangerous، tuk-tuks popular noisy، taxis taxis safe expensive ببخشید fast هم میگه، ستایش به نظر من میشه. Working pairs and complete sentences from the DVD with type of transport. Then watch the DVD again and check your answer. بچه ببین من هیچ وقت دیویدی ها رو نمیگم که با دقت بنویسیم، ولی این دیویدیو میشه، شما متوجه این دیویدی میشین. پس بد نیست که دوباره پلی کنین و دیویدیو هر راجع به هر ترانسپورتیشن ترانسپورت سیستمی که صحبت میکنه، ترین، توک تاکس و I don't know بایکس، موتور بایکس، ویژگی ها و بدیاشو کنارش بنویسید. این برای مهارت لیسنینگتون خیلی خوبه. بیا بریم اینو I like میگه راجبش بنویسین دیگه، راجب کدوم وسیله نقلیه داره حرف میزنه. I like it because I can see a lot of places and people from the train. اون بچه اول ویدیو میگه I live in Delhi and I go to work by every day. فکر میکنم این بایک بود. آره بایک بود. بچه من این پایین رو نگاه میکنم بخاطر اینکه کتاب خودم با کتاب شما فرق میکنه. خب there are sometimes bad accidents with lorries. lorries بچه هم تراکتور میشه، بریتیش ها بهش میگن lorries. with lorries and bike. نه موتور بایک. این موتور بایک بود که میگفت dangerous هم هست. پس کامیون و موتور بایک ها تصادف‌های خیلی زیادی میکنن که میگفت سیف هم نیست. are very popular but they are also very noisy. همون توک توکسا بودن، اینا این توک توکس نه هیچی ننویس، این توک توکساش. خب I travel to Mumbai on business a lot. In Mumbai I usually travel by taxi. این چیزیه که دقیقا توی دیویدی میگه. بس بنویسم اینا رو، من که نوشتم اونا رو، بذار اینا رو هم بنویسم. پس اولیش میشه train، پایینش میرسن با دومی قاطی نشه. دومیش میشه موتور بایک، نه میشه بایک، تصادف با لوریزش میشه موتور بایک، موتور بایکس. very popular میشه توک توکس و travel نمیشه تاکسی. اگه شک دارین بچه دیویدیو یک بار دیگه پلی کنین و ببینین. دیویدی پارتا بسیار مهمه برای مهارت لیسنینگ و درک مطلب. بیا صفحه بعد لیسنینگ پارت. اسپیک out a travel survey. بچه survey هم چیزن یا حالت پرسشنامه دارن یا تحقیقاتی دارن. Working pairs and discuss how do people in your country travel in cities and in the countryside. Countryside بچه village مثلا اطراف شهر معنیده. Okay, in our country in Tehran, I want to talk about the Tehran or Iran. People usually use their car because our bus transportation system is awful and sometimes not all of the city. But Tehran has a good underground, and people can use trains whenever we want to go anywhere, everywhere. And if you want to go to countryside or village, they have to buy a ticket from and use buses and also use their private car. توی تهران که اینجوریه که تا زمان که بودم آشنایی داشتم که اونجا اینجوریه که فقط مترو میتونی توی شهر استفاده کنی and taxi. I forgot that taxi is really popular in Tehran because especially in the crowded hours we can rent the taxis and also
I personally rent a motorbike and it was really exciting. خیلی هیجان انگیز بود برای من که موتوربایک رنت میکردم تهران و بین جمعیت میرفتم. حالا آف تاپیک نشیم، ولی خب میگه راجع به شهر و کشورتون بگین که برای اطراف شهر از چی استفاده میکنین، که من گفتم برای تهران که وقتی میخوایم بریم باس تیکت میخریم، از طریق باس میتونیم به ویلیج ها بریم یا پرایوت کارمون استفاده کنیم. طبیعتا با مترو نمیتونیم بریم یا با موتور و اینا، چون سر بالای سر پایین میداره. خب how do they travel to work, to school, to shops or on holidays? People usually use their private car. As I mentioned before, people usually in Iran use their private car. But if they want to go anywhere and they don't have car, especially in rush hour, they use a Snap. As I know, they use a Snap. They rent a car and go everywhere that they like. For shop, they can go. I don't know. Bye که دختر نمیتونن. They can walk on the shops or also go to a school. Usually people have school service. دیگه حمل و نقل شهرهای خودتون رو بنویسین، آسونه. Listen to a student describe how people travel in his country and complete the table. بریم این لیسنینگ پارت رو گوش کنیم. بچه یک کاغذ قلم کنارتون باشه و کیبوردها کلمات مهمی لیسنینگ رو گوش کنیم. اینم از مهارت‌های آیلتس که از همین الان بدونیم بعد نیست. Unit 5, Recording 9. That's Unit 5. What's on your list? Well, number 1 on my list is fruit. Fruit? Yeah. Unit 6, Recording 8. The bus leaves from gate 24. Sorry, gate 34? No, gate 24. Thanks a lot. Six 9 6 8 رو گذاشتم. Unit 6, Recording 9. I live in São Paulo, Brazil, but I'm from the countryside. Brazilian people love their cars, but it's difficult to drive in São Paulo. There are too many cars and it's very, very slow. There's a good public transport system and a lot of people use the underground or buses and the suburban train. More and more people go to work by bike, but I don't. I think bikes are dangerous in the city. The best way to travel in the city center is by underground, but it's very crowded in the mornings. In the countryside, a lot of people drive, of course, or they use buses. In my village, I go everywhere by bike. مرسی. اوکی بچه من اینو میگم. بذار اول با هم معنیش کنیم. Unit 6, Recording 9. I live in São Paulo, Brazil, but I live in Sao Paulo, Brazil. I'm from the countryside. Brazilian people love their cars, Brazilian people love their cars. but it's difficult to drive in São Paulo. But it's difficult to driving in Sao Paulo. خیلی سخته که اونا ماشین دوست دارن ولی خیلی سخته که درایوینگ کنن تو ساو پائولو. There are too many cars and it's very, very slow. There are too many
cars and it's very very slow. خیلی ماشین زیاده و برای سرعت حرکت پایین میاد. There's a good public transport system. And There is a good public transport system. اونجا یک public transport system. Public transport system ها مثل underground, subway, metro, train, bus. اینا public transport system هایی که میگه تو ساو پائولو خیلی خوبه. a lot of people use the underground or bus. A lot of people use the underground or buses. پس اینجا number 2 میشه underground. دیگه بنویسین من الان از این بفهمیم بعد میشه. Underground and bus. پس میشه by. گفتم حرف اضافه وسیله نقلیه بایه. By cars, by underground and number 3 by bus. And the suburban train. And the suburb by the train. و اطراف رو by train میرن. More and more people go to work by bike. But more and more people go to work by bike. خیلی از مردم به سرکارشون میرن با دوچرخه. حالا ببین کانتری ساید چی میگه. I don't. I think bikes are dangerous in the city. But I don't. I think bike is dangerous in the city. من این کار نمیکنم. من فکر میکنم خیلی خطرناکه. The best way to travel in the city center is by underground. But it's very توی city center, the best way to travel in the city center, بهترین روش travel برای رفتن به city center مرکز شهر underground. crowded in the mornings. Because it's crowded in the morning و خیلی شلوغه توی صبحها. In the countryside, a lot of people drive, of course, or in the countryside, a lot of people drive, of course, پس use their private car میکنن. اینجا پس number 1 میشه by car. Private car رو حال ننویسیم. by car. they use buses. In my village, or use buses. پس شد اینجا car and buses. I go everywhere by bike. In a countryside, she said that in the city she doesn't use a bike, but in the countryside she use actually bike. پس اینجا میشه by car, by bus, and by bike. بیا کی phrases ببینیم که الان استفاده کردن. Listen again and tick the key phrases you hear. I live in Sao Paulo, but I'm from the countryside. من تو سائو پائولو زندگی میکنم ولی برای countryside هستم. مثل اینکه بگم من فلانجا زندگی میکنم ولی من originally from ایران هستم. There is a good public transport system in Tehran. A lot of or some people use the underground or buses. تو شهر شما a lot of. سعی کن برای خودت بگی. برای شهر خودت بگی. A lot of people in my city use their car, and some people go to work by bus or bike. The best way to travel is by car or by underground. People also go by bus. In my village or the city, I go everywhere by car or by bike. اینا سعی کن برای خودت بگی و کی فریزز ها. الان درس 6 این بچه داریم، درس 7 شروع میکنیم. کی فریزز ها خیلی خیلی مهمن برای مکالمه تو. وقتی میپرسن تو کجایی هستی، تو میگی I live in فلانجا but I grew up there, but I was born there, or I'm originally from countryside. I live in Tehran but I'm from I don't know زنجان. And یا مثلا there is a good public transport system. Underground is a good public transport system in Tehran, and I can go everywhere with the underground, and sometimes I can take a snap. We have some specific application which is called a snap, and I can get it and go everywhere that I like. اینا رو این کی فریزز ها رو حتما حفظ بکن. اصلا راجب خودت هم حفظ کردنش چیه؟ جمله راجب خودت بگو. نیاز داری که سعی بشه. نرگس داد لینکو تو اینستاگرام برای من بفرست، وایسش رو بفرست من ببینم درست نوشتی یا غلط. اصلا بنویس اگه وایس نمیخوای بفرستی من کارکتت کنم. با کمال میل این کارو خواهم کرد. Number 4, work with a new partner and همین که بهت میگم. Work with a new partner and talk about the different ways people travel in your country. Use the key phrases to help. با پارتنرت کار کن یا تنها جلوی میرور بشین کار کن
ترافل سیستم های مختلف رو توی کانتری بگو و تک ترنز کن، جا به جا کن. بیا بریم سر رایتینگ پارت. A travel firm entry. A travel website asks people to write about transport in their town or city. یه سایت تراول از مردم میخواد که بنویسن راجع به ترانسپورت، جابجایی توی شهرشون، تاون یا سیتیشون. Read the forum entry. How does the writer usually travel? این رایترها، اونایی که مینویسن اصولاً چجوری تراول میکنن؟ بیا اینجا رو بخونیم. I live in Kobe, Japan, and I work in Osaka. I think the best way to travel is by train. من فکر میکنم بهترین روش تراول استفاده از ترینه. I go by the JR train line every morning. من با JR train، با خط شماره، اسم خطشه، شماره خط JR هر روز صبح میرم. There are sometimes 10 trains every hour. بعضی وقتا 10 تا قطار میان توی هر ساعت. It's about 30 minutes from Kobe to Osaka. از کوبی تا اوساکا 30 minutes، 30 دقیقه طول میکشه. I have a monthly pass, but I think single ticket is about 500 yen. ین واحد پولیه. میگه مانتلی پاس دارم، من یک کارت مترو مانتلی دارم، ولی فکر میکنم سینگل تیکت فقط بلیط رفتش 500 ینه. In Kobe, people travel by car, but there is a good public transport system, so a lot of people use buses and the underground. توی کوبی مردم اصولا با ماشینشون میرن، اما اونجا پابلیک ترانسپورت سیستم حمل و نقل عمومی خیلی خوبی داره. بنابراین خیلی از مردم از باس و مترو استفاده میکنن. A one day tourist pass is 1000 yen. یه روز برای جابجایی توریستش 1000 ین میارزه. I live near the center, so I usually walk everywhere. من در نزدیک مرکز شهر زندگی میکنم، برای میتونم پیاده همه جا رو برم. کوبی is a small city and it's a good city for walkers. کوبی یک شهر کوچیکه و خیلی شهر خوبیه برای کسایی که اهل پیاده رویه. Which things does the writer write about? The best way to travel. بله، the best way to travel رو گفت ترینه. The number of trains, buses or underground trains. The numberش رو per year گفت. فقط هم راجع به undergroundش گفت که حدوداً 10 تا میاد. The travel time رو نگفت. The cost of travel رو گفت که سینگل تیکت رو 700. سایکلینگ رو نگفت. واکینگ هم گفت که کوبی برای واکینگ خیلی خوبه. حالا تمرینی که از تو خواسته چیه؟ Write about transport in your town or city. 10 بار اینو گفت. بنویس آقا، بنویس 80 تا 100 کلمه راجع به ترانسپورت سیستم، پابلیک ترانسپورت سیستم این یور سیتی بشین بنویس. نرگس داد لینکو برای من بفرست، من کارکتت کنم. ویدیو رو لایک کن، منو به دوستات معرفی کن که انشالله تا سطح ادوانس با هم دیگه بریم. بگم که من این سطح فقط دارم فارسی حرف میزنم، از elementary به بعد کلا میزنیم تو خط انگلیش. برای اینکه بچه‌ها الان بیگینرن و استارتر هستن، بهتره که فارسی حرف بزنن. بچه‌ها لطفا منو حمایت کنین. درس بعدی ریویو درس 6 لوک بک رو می‌خوایم انجام بدیم. به امید خدا درس 7 رو شروع می‌کنیم و انشالله فکر می‌کنم قول الکی ندم و تراولی برام پیش نیاد. کتاب استارتر رو با هم تموم می‌کنیم و میریم سر elementary. پس یادتون نره به دوستاتون منو معرفی کنین و اینستاگرام نرگس.لینگو رو فالو کنین و اونجا میخوام جای مختلف کانادا رو بهتون نشون بدم. اونجا رو فالو کنین، بعد نیست. و من رو به دوستانتون و ویدیو رو لایک کنین. 100 بار اینا رو گفتم. See you next session. Bye bye.